There's a fire, sorry, my heart, reaching everywhere, bring me out. The stars of your love upon me, about the almost sad and old. The stars of your love. Italian grandpa. میاد الان میاد. بازی‌های واقعیت
بیا مامان باورم بیا فقط تو از اینا که دیدی رنگای مختلفش هم داریم. آرام 250 جعبه و بگم داره الان میخوام برم نه میترسم الان میخوام برم هم
Bilmiyorum ama yalan da olur. من به جای بودم شنبه نهار به این میدادم یک شنبه دو شنبه سه شنبه نهار نهار سه نفری من و خودش هم نمیدونم بفهم خلاص کنه حال لشتی رو شکلی بازی نه من باید یا جنس به تو بدم یا پول. بریم 15 خرداد دیگه. عالیه باید
قشنگ بیا شیرین کاغذدار